دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال جادوی داستان با سحر. قبل از هر چیزی از صمیم قلبم ممنونم که منو لایق همراهی و شنیدن دونستید و همینطور بی نهایت سپاسگزارم که با سابسکرایب کردن کانال عضو ثابتی از این جمع گرم و صمیمی میشید. جمع دوستانی که در معرفت و مهربونی و خوشقلبی نظیرشون رو هیچ کجایی نمیشه پیدا کرد. هاج و واج نگاشون میکردم. این مرام هیچ شبیه به مرامی نبود که میشناختم. رفتارش با خاتون اصلا شبیه به رفتارش توی جمع نبود. این حجم از عصبانیت و خشم برای چی بود؟ چه رازی پشت رابطه اون و خاتون بود؟ خاتون به وضوح ترسید و رنگ باخت، ولی با خنده‌ای ساختگی رفت سمت در. اما لحظه آخر انگار نتونه خودشو کنترل کنه، برگشت و زل زد تو چشمای مرام و گفت: با من درست حرف بزن بچه. میدونی که اگه بخوام کاری میکنم که آقات اسم تو از تو شناسنامه‌اش خط بزنه. اینو گفت و دیگه منتظر جواب مرام نمون و سریع از اتاق خارج شد. چند دقیقه از رفتن خاتون میگذشت، ولی من هنوز مات و مبهوت وسط اتاق وایساده بودم و به اتفاقات همین نیم ساعت اخیر فکر میکردم که مرام دستمو گرفت و من تازه یادم افتاد که چقدر ازش دلخورم. اون حجم از دلخوری که از شب قبل ازش داشتم با کوه دلخوری اتفاق امروز دست به دست هم داده بودن و حالا منتظر فوران بودن. اخمایی در هممو که دید گفت: خوبی؟ قاطع گفتم: نه. نپرسید چرا خوب نیستی و همین سر به زیر انداختنش یعنی که میدونست چرا خوب نیستم. ببخش. باشه. نمیبخشم. تو حق نداشتی با من این کارو بکنی. تو حق نداشتی واسه طبیعی شدن نقشت اینجوری پا روی غرور من بساری. صدام از بغض و خشم میلرزید و قد یه مو فاصله داشتم تا های های گریه کنم. انتظار داشتم التماس کنه و بگه غلط کردم. بگه چاره‌ای نداشتم و مجبور شدم این کارو بکنم تا خاتون دست از سرم برداره. ولی با حرفی که زد دنیا رو سرم خراب شد. ارغوان، من حق داشتم ازت مطمئن بشم. یه روزی بود تو زندگیم که من قد چشمام بهت اطمینان داشتم. ولی خب تو کاری کردی که من به چشمای خودم هم شک کنم. دیگه این یه معاینه کوچیک حق من بود. نبود. نگوام این همش یه بازیه که خودت هم خوب میدونی بازی نیست. من و تو همدیگر رو دوست داریم و دیر یا زود این بازی میشه واقعیت زندگیمون. پس حق داشتم این کارو بکنم. با اینکه ته دلم یه جورایی بهش حق میدادم، اما اینجور که با صراحت حرفشو به زبون آورده بود، قلبمو مچاله کرده بود و قفسه سینم میسوخت. نمیدونستم چی باید بهش بگم. بهش میگفتم حق داری و نداری. میگفتم دلخورم و نباید باشم. به خدا که منم حق داشتم دلخور باشم. واسه همین فقط بی حرف نگاش کردم و تلاش کردم اشکم نریزه و حسابی هم موفق بودم. مرام دستمو گرفت و گفت: در ضمن دهن مراد و خاتونم بسته شد. دلم میخواست بگم چرا مراد؟ مگه چی شده؟ اصلا چرا با خاتون اونجوری حرف میزدی؟ ولی انگار اون اتفاق باعث شده بود شکافی بین من و مراد ایجاد بشه از جنس غریبگی. انگار تموم حس تعلق و آرامشی که بهش داشتم یه بار از بین رفته بود و حالا مرام برای من مردی بود از جنس غربت. به زور دستمو از دستش کشیدم بیرون. با این رفتارم دماغ شد. تا قبل از اون خوشحال بود. از اینکه جواب معاینه من خوب بود خوشحال بود. اصلا با خودش چی فکر میکرد؟ حتما خیال میکرد دختری که حاضر شده با پسر مردم هم خونه بشه حتما عیبی چیزی داره. افکارمو پس زدم و نفس عمیقی کشیدم و گفتم: کی برمیگردیم تهران؟ هر وقت تو بخوای. پس همین الان بریم. سعی کرد آروم باشه و لبخند بزنه و گفت: بعد از نهار میریم. خوبه؟ بی حرف فقط نگاش کردم، جوری که تمام ناراحتی و دلخوریام رو از سوی نگاهم بخونه و انگار موفق شده بودم که اونجوری دست باچه نگاه ازم دزدید. بریم واسه صبونه. حرف نزدم که اومد دستمو گرفت و از اتاق بردم بیرون. سفره بزرگی توی اتاق اصلی خونه پهن بود. خانواده‌اش همگی خوشحال و خرسند دور سفره نشسته بودن. جمعیت به نسبت شب قبل کمتر بود. انگار فقط اعضای خانواده بودن و دیگه خبری از عمه و خاله و عمو و دایی نبود. مرام آروم کنارم نشست. همه با هم حرف می‌زدن. اما من حس می‌کردم با دقت بیشتری نگام می‌کنن. انگار خبر معاینه من توسط ماما به گوششون رسیده بود. گرچه حسم همچینم غلط نبود. ذوق و خنده روی لبای پدر مرام حاکی از همین حقیقت بود. خب بابا جان، کی قراره جشن عروسی بپا کنیم؟ زودتر بگو تا ما دست و پامون رو جمع کنیم. با این حرف پدرش چرخوندم دور سفره و دنبال خاتون گشتم که نبود. اما به جای اون مراد نشسته بود و اونم عین خاتون با افسر زده بود بهم.
مرام رو کرد به پدرش و گفت ایشالله بعد از سال مادر ارغوان. با لقمه نون پنیرم بازی کردم. فقط چند ساعت از بازی کردن این نقش مونده بود و من باید تحمل می‌کردم که یهو پدر مرام گفت بابا جان، کار خیر نباید رو زمین بمونه. اون خدا بیامرزم راضی نیست دخترش اینجوری بین هوا و زمین بمونه. مرام نیم نگاهی به هم انداخت و تا خواسته هم باز کنه لب زدم حاج آقا، من و مرام باید بیشتر با هم آشنا بشیم. درسته مادرم نیست و بی کس و کار شدم، ولی خب نمیخوام به خاطر این موضوع دستپاچه رفتار کنم و یه چوبشو بخورم. صدام بلندتر از حد معمول بود و لحنم پر از دلخوری و غم. یهو سکوت کل اتاق رو گرفت و فقط صدای نفسای بلند و کشدار مرام بود که کمی دستپاچم میکرد. حس میکردم زیر اون همه نگاه خیره دارم ذوب میشم. امان از دست شما جوانای امروزی. چه شناختی دیگه دخترم؟ مرام همه چیز تمومه. نه که چون پدرشم اینو بگم نه. به والله نه. مرام جدای تموم پسرامه. مراتی که نون توی دستشو پرت کرد توی سفره و از جا بلند شد و رفت. نفس عمیقی کشیدم تا کمی از اضطرابم کم بشه، ولی اثری نداشت و با همون حال گفتم بله، قطعا شما درست میگید، ولی من میخوام تا سال مادرم صبر کنم. پدرش که همگی بابا علی صداش میکردن چایش رو یه نفس خورد کشید و استکانو توی سفره گذاشت. چی بگم والا؟ شما جوونا که دیگه واسه حرف ما بزرگترا تره هم خورد نمی‌کنید. اینو که گفت احساس کردم مرام دستپاچه شد، اما چیزی نگفت. بابا علی که از پای سفره بلند شد همه تک تک اتاقو ترک کردن و حالا دیگه من موندم با مرام که هنوز هرس خوردن و دستپاچگی رو تو تک تک حرکاتش میدیدم. مثلا انتقام گرفتی ارغوان؟ داشت با لبه نلبکی بازی میکرد و لحنش به شدت دلخور بود. هیچ ناراحت نشدم، حتی میشه گفت خوشحالم شدم. بد نبود کمی از احساسی که من تجربه کرده بودم و اونم حس کنه. واسه همین بی خیال گفتم نه، مگه من بچم؟ فقط نخواستم کارت بعداً سخت بشه. با اخم نگام کرد. چه کاری؟ دادن خبر جداییمون. خب باید یه جوری این مسخره بازی تموم بشه یا نه؟ این بارم مثل دفعه‌های قبل فقط خیره نگام کرد و حرفی نزد. فقط خدا میدونست که اون لحظه قصدم از اون کارا و اون حرفا کمی چزوندن مرام بود، نه بیشتر. درسته که از دستش دلخور بودم، ولی دلم با اون زندگی بود و اون نقش بازی کردنه. دلم میخواست راستی بشم عروس مرام، ولی مرام نفهمید هر چی گفتم و هر کار کردم فقط از روی بچگی بود و حسی که اون لحظه به هم دست داده بود. با حرص از کنارم بلند شد و بدون اینکه حرفی بزنه رفت بیرون. تنها موندم با سفره درازی که هیچ کسی قصد جمع کردنش رو نداشت. گیج و سردرگم دور و برم و نگاه کردم. کجا ول کرد رفت؟ چی کار باید میکردم؟ چند تا سینی گرد گوشه اتاق به دیوار تکیه داده بودن. یکیشو برداشتم و هر چی دم دستم اومد و گذاشتم توش. زیر لب خودم و مرام و خاتون غر میزدم که همون لحظه یکی وارد اتاق شد. اول خیال کردم یکی از دختراست که اومده سر وقت سفره، ولی اون بوی عطر تند گل محمدی که با بوی سیگار در هم شده بود به شدت واسم آشنا بود. همون عطر مزخرفی که اون روز مشامم آزار داده بود و روی خاطرم خط انداخته بود. میدونستم زرنگی. آفرین. خوب کردی دنبه تلش ندادی. حیف تو نیست بشی خونه نشین یه نفر. تو میتونی با این ریخته شبی چند صد تومن در بیاری. وحشت زده برگشتم سمتش. چقدر این مرد ترسناک بود. گرمای تنش رو که احساس کردم واسه یه لحظه احساس کردم جون از تنم رفت. ولی الان وقت ضعف نشون دادن نبود. سینی رو کوبیدم زمین و وایسادم سر پا. تو چی میخوای از جون من؟ کری خندید. این که خود واقعی تو نشون بدی. خود واقعیم از نظر مراد دختری بود از جنس دخترای هر جایی کنج خیابون. نمیدونم تو اون ظاهر ساده و بیارایش من چی دیده بود که به همچین فکری پیله کرده بود. وقتی دید چیزی نمیگم به هم نزدیک شد و تلاش کرد بدنش رو به بدنم نزدیک کنه. چند قدم رفتم عقب و به دیوار پشت سرم که رسیدم اخمامو بیشتر تو هم گره کردم. نزدیکم بشی جیغ میکشم. پوزخند زد و 2 قدم باقی مونده رو طی کرد. با این حرکتش ته دلم از ترس جوری خالی شد که حس میکردم هر آن ممکنه بالا بیارم. صورتشو نزدیک صورتم آورد که چندشوار صورتمو پس کشیدم. خودت خوب میدونی که جیغ نمیزنی. ببین منو دختر جون، من نمیدونم قضیه فخری ماما رو چه جوری رفع کردی، ولی من شاهرایمو میذارم وسط که یه جای کار شما میلنگه. حالا اونش هستم به درک. اینو بچسب. من هلاک خودتم که حاضرم به خاطر یه شب بودم باهات کل ارث بابا علی رو با آتیش بکشم. حاضرم قید برادری رو بزنم و مرامو از سر راهم حذف کنم.
راستی چرا جیغ نمی‌زدم؟ از چی می‌ترسیدم؟ از اینکه آبروم بره یا اینکه جنجال به پا بشه؟ راستش از مرام می‌ترسیدم. از اینکه شاید حرفمو باور نکنه و بشم چوب دو سر سوخته. تلاش کردم با دست پسش بزنم که اون تن لشش ذره‌ای هم تکون نخورد. برو عقب. به خدا اگه نری جیغ میکشم. گریم گرفته بود و دلم میخواست جیغ بزنم و کمک بخوام، ولی جرأت نداشتم و اینو خود مرادم میدونست. یه چشمم به در بود که مبادا کسی برسه و ما رو توی اون وضع ببینه و چشم دیگم به صورت سرخ مراد. نگاهش یه طوری بود که ازش میترسیدم. دلم زیر و رو میشد هر بار که حرم گرم نفساش به صورتم میخورد. مراد صورتمو محکم با دست گرفته بود و تلاش میکرد ببوسدم که درست همون لحظه در اتاق باز شد. چشمامو روی هم فشار دادم تا نبینم آبروم جلوی کی ریخته شده که صدای پچ‌پچ‌وار خاتون باعث شد چشم باز کنم. معلوم هست چه غلطی داری میکنی؟ اگه یکی دیگه جای من بود چی کار میخواستی بکنی؟ مراد با ترس خودش رو عقب کشید و عرق روی پیشونیشو با آستینش پاک کرد. حواسم هست، نترس. با گریه به خاتون نگاه کردم که با نفرت و انزجار نگاه میکرد. من موندم شما دوتا چی تو این دیدین؟ این ماست میمونه. بیا برو بیرون تا مرام نیومده. مراد وقتی خواست از اتاق بره چرخی سمتم و انگشت اشاره‌ش رو به نشونه تهدید نشونم داد. اما تا خواست حرفی بزنه خاتون هلش داد سمت در. برو، به کسی حرفی نمیزنه. مراد که رفت خاتون شروع کرد به جمع کردن سفره. هنوز گوشه ی دیوار وایساده بودم و تون نفس میکشیدم. خاتون اما انگار عین خیالش نبود و همونطور که داشت سفره رو جمع میکرد گفت: بی خود ادای دخترای آفتاب مهتاب ندیده رو در نیار. خودتو جمع کن تا یکی نیومده. در ضمن شنیدم سر سفره چی کار کردی؟ آفرین. خوب زرنگی که فهمیدی مرام لقمه دهنت نیست. پس هرچه زودتر شرطو از سرش کم کن. اونقدر تحت فشار بودم که دلم میخواست همون لحظه از اون اتاق و اون خونه و اون ده فرار کنم و برم جایی که حتی مرامم دستش به هم نرسه. ترسیده بودم ولی بیشتر از اون دلخور بودم. دلخور از مرام که بی هیچ توضیحی ول کرد و رفت و نگفت باید تک و تنها میونه این آدمو چی کار کنم. با گریه از اتاق زدم بیرون و پا به رهن عرض حیاطو دویدم تا رسیدم به اتاق کوچیکه. قصد داشتم ساکمو بردارم و بدون اینکه کسی بفهمه از ده بزنم بیرون. اینجوری تلافی این رفتار مرام رو هم در می آوردم. اما درست همون لحظه‌ای که با صورتی خیس از اشک داشتم زیپ ساکمو به زور بالا می کشیدم در اتاق باز شد. دیگه از هر دری که بی اجازه باز می شد وحشت داشتم. ترسیده چرخیدم سمت در و با دیدن صورت اخموی مرام نفس آسوده‌ای کشیدم. چی شده؟ وقتی دید چیزی نمیگم در اتاق و بس اومد کنارم زانو زد. چرا گریه میکنی؟ کسی چیزی گفته؟ زیر چشمی نگاش کردم. دوستش داشتم. شاید حتی حسم از دوست داشتنم بیشتر بود که به محض دیدنش تمام دلخوریمو فراموش کردم. میشه بریم؟ من اینجا راحت نیستم. معلوم بود هنوز از دستم دلخوره ولی تلاش میکنه به روی خودش نیاره. باشه میری. ولی بگو چرا اشک میریزی؟ یا هم به سرم زد بهش بگم مراد با هم چی کار کرده. ولی ترسیدم که مبادا به سرش بزنه و بلای سر مراد یا خودش بیاره. واسه همین کاملا ناشیانه دروغ گفتم. دلم گرفته. اینجا بیشتر احساس بی کسی میکنم. مشکوک نگاهم کرد که دستپاچه چشم ازش دزدیدم. باشه، پاشو بریم. دیگه موندن بیشتر از این جایز نیست. از شنیدن حرفش حسابی خوشحال شدم و با ذوقی که از چشم مرام دور نمون ساکو برداشتم و شاه رو دور گردنم پیچیدم. موقع خداحافظی همه دلخور بودن. یه عده به خاطر بدقولی مرامو زدن زیر قولش و قبل از نهار رفتنمون و یه عده به خاطر حرفی که سر سفره من زده بودم. اما اون میون 2 نفر بودن که از شدت خوشحالی سر از پا نمیشناختن. سر ظهر بود. کل خانواده توی حیاط جمع شده بودن و تلاش میکردن صورت مرامو بعدش صورت منو ببوسن. مهتاب گریه میکرد و گله داشت که چرا انقدر زود داریم برمیگردیم. مریم بغض کرده بغلم کرد و کنار گوشم زمزمه کرد: قربونت برم، تو رو خدا هوای داداشمو داشته باش. دلم میخواست بهش بگم من یکی رو نیاز دارم که هوای خودمو داشته باشه. اما نمیتونستم بگم. اون نیونما خاتون چشمام و لباش میخندید. کنار بابا علی وایستاده بود و با خیالی آسوده نگام میکرد. ماشین که رسید جلوی در خونه، مرام دست پدرش و پیشونی خواهراشو بوسید و ساک منو روی صندلی عقب گذاشت و در رو باز نگه داشت تا سوار بشم. نمیدونم چرا بغض داشتم. منی که تا همین چند لحظه پیش از رفتنمون ته دلم قنداب میشد، حالا کم مونده بود اشکم سر و زیر بشه. روی صندلی که جا خوش کردم،
مرام در رو با حرص به هم کوبید و خودش جلو نشست. کاری که وقت اومدن درست برعکسش رو انجام داده بود. ساکم رو تو صندوق عقب گذاشته بود و خودش کنارم روی صندلی عقب جا خوش کرده بود. ماشین که راه افتاد دیدم که مهتاب کاسه آب توی دستش رو پشت سرمون خالی کرد. از غم کوچه که گذشتیم بغضم شکست. بغضی که تنها دلیلش رفتار سرد مرام بود. درسته که تقصیر خودم بود، ولی هیچ انتظار همچین رفتاری رو ازش نداشتم. تمام مسیر سرمو به شیشه چسبونده بودم و سکوت کرده بودم. به ترمینال که رسیدیم جز چند تا جمله ضروری حرفی بینمون رد و بدل نشد و حتی تمام مدتی که دوشا هم روی صندلیای اتوبوس نشسته بودیم هم هیچ حرفی نزدیم. سرم رو به پشتی صندلی تکیه داده بودم و به اتفاقات گذشته فکر می‌کردم. به مرام، به برادرش، به خاتون. اونقدر فکر کردم تا بالاخره وارد تهران شدیم. هوا تاریک شده بود که رسیدیم خونه. سکوت مرام اما بدجور آزارم میداد. دلم میخواست بگم غلط کردم. بس دیگه، داری عذابم میدی. ولی روم نمیشد. مرام جلوی ساختمون وایساد و ساکو داد دستم. تو برو بالا. من بیرون یکم کار دارم. بی حرف نگاش کردم. هنوز زخم داشت و نگاهش پر از دلخوری بود. چه کاری؟ هوا تاریکه. چه حرف مسخره‌ای زده بودم. اونقدر مسخره که حتی مرامم خندید. یه خنده کوتاه و پرهرس. خب تاریک باشه. بچه که نیستم. بغضم و فرو خوردم و راه افتادم به سمت ساختمون. مرام رفت و من کلید توی قفل ساختمون چرخوندم و وارد شدم. رفتار سردش جوری اذیتم می‌کرد که دلم می‌خواست ساکمو بردارم و برم جایی که دیگه چشمم به چشمش نیفته. وارد خونه که شدم تاریکی و تنهایی بیشتر از قبل هم چیره شد. ساکمو گوشه‌ای رها کردم و خودمو انداختم روی کاناپه. حتی چراغ رو هم روشن نکردم. خونه حسابی سرد بود. بوی عطر شمع کاناپه رو پوشونده بود. نفس عمیقی کشیدم و قطره اشکی که گوشه چشمم رو خیس کرده بود با حرص پس زدم. تقصیر خودم بود. نباید باهاشون کارو میکردم. ولی اونم کم تقصیر نداشت. نباید با من اونجوری میکرد. عین دیوونه‌ها با خودم حرف میزدم و گاهی حقو به خودم میدادم و گاهی به مرام. اونقدر اما روی کاناپه دراز کشیدم و به مرام فکر کردم که دست آخر صدای قاروقور شکمم بلند شد. ساعت حدوداً 8:30 شب بود و من حتی اون روز نهار هم نخورده بودم. نگران مرام بودم که تا این وقت شب با شکم گرسنه کجاست. واسه همین تصمیم گرفتم باشم و خونه رو سر و سامونی بدم و شامی سردستی حاضر کنم تا وقتی اومد بتونم از دلش در بیارم. ساعت 9:30 بود و خونه کاملا مرتب شده و کت تام حاضر و آماده. داشتم تلاش میکرد خلال سیب زمینیام یه دستا هم اندازه در بیاد که زنگ در خونه در اومد. با خیال اومدنش قلبم هوری ریخت. من عاشق شده بودم. عاشق که حتی با شنیدن صدای زنگ در خونه هم قلبم به تپش میافتاد. ذوق زده با همون وسیله و سیب زمینی توی دستم رفتم سمت در و با لبخندی گل و گشا در رو باز کردم. ولی با دیدن کسی که روبروم ایستاده بود لبخند رو لبم ماسید. به به ارغوان خانم، پس کار از کار گذشته دیگه. میشینه خونه واسش آشپزی میکنی؟ بیچاره نازی حق داره ازت بترسه. امثال تو خوب بلدن مردای ساده رو خام خودشون کنن. بابک عوضی بود. اخم کردم و گفتم اینجا چی میخوای؟ پوزخندی تحویلم داد. اومدم ببینمت. سعی کرده رو با دست پس بزنه و وارد خونه بشه که با ترس مانع شدم. برو رد کارت و الا جیغ میکشم. با این حرف خودم اما بلافاصله یاد مراد و ماجرای صبح افتادم و ترسیدم که مبادا بابک هم عین اون مطمئن باشه من همچین کاری نمیکنم. واسه همین گفتم مرام حمامه. تا نیومده برو. قاقا خندید و من وحشت کردم که مبادا صدای خنده‌اش به گوش صاحب خونه برسه. آخه نازی، چقدر تو معصومی دختر. من خودم با چشمای خودم دیدم که مرام گذاشتت خونه و خودش رفت. حتی خبر دارم که رفتید روستا. اصلا چون میدونستم تنهایی اومدم ببینمت. ارغوان، باهات حرف دارم. بذار بیام تو. تلاش کرد وارد خونه بشه که سیب زمینی رو پرت کردم روی زمین و اون وسیله توی دستم و سمتش گرفتم. من چه حرفی با تو دارم مردک؟ برو رد کارت تا نزدم یکیمونو ناکار نکردم. با 2 انگشت انگار که داشت تار مویی رو از ماست بیرون میکشید. اون وسیله رو گرفت و به زور از توی دستم کشید بیرون. ارغوان، من ازت خوشم میاد. تو هم که از من بدت نمیاد. ببین من میدونم اینجا بودنت فقط از سر ناچاریه. پس به حرفم گوش کن. این بار نوبت من بود که پوزخند بزنم. انتظار داری دوباره خام حرفای 100 میقازت بشم؟ همون بارم اگه کارم گیر نبود عمرن خرید نمیشدم. ارغوان، من اشتباه کردم. به خاطر نازی مجبور شدم اون بازی رو راه بندازم و
الانم پشیمونم. ببین، من ازت خوشم میاد. میدونم تو هم به من بیمیل نیستی. پس بیا با هم. نذاشتم حرفشو تموم کنه و از سر هرس خندیدم. چی داری میگی واسه خودت؟ کجا بیام؟ نکنه انتظار داری باز پامو بذارم تو اون خونه خراب شدت. اما کور خوندی پسر حاجی. پشت گوشتو دیدی، منم میبینی. دستام از شدت هرس میلرزید و داشتم تموم تلاشمو میکردم که صدام بالاتر از حدی نره که به گوش در و همسایه برسه. کی گفت بیای خونم؟ لازم نیست بیای اونجا. ببین این نشونی دفتر کارمه که تازه راه انداختم. اینم شماره گوشیم. فردا بیا اینجا با هم حرف میزنیم. هم کار سراغ دارم برات، هم جای خواب. کارت توی دستشو کشیدم و پرت کردم روی پله ها و درو با هرس به هم کوبیدم. قلبم تون تون میزد. ارغوان، به حرفام خوب فکر کن. مرام به درد تو نمیخوره. قد آرزوهای تو بلنده. زور مرام نمیرسه برآوردشون کنه. تو باید کنار یکی باشی عین من. این منم که میتونم تو رو به آرزوهات برسونم. قلبم از شدت ترس تون تون میزد. جوابشو ندادم تا زودتر بره و شرش رو از سرم کم کنه. فقط نگران اون وسیله مونده توی دستش بودم و سیب زمینی افتاده رو پله ها و مرامی که ممکن بود هر آن از راه برسه. قلبمو توی مشتم گرفتم و چشممو روی هم فشار دادم. دیگه صداش نمی اومد و حتما رفته بود. چند تا نفس عمیق کشیدم تا بلکه کمی آروم بشم. آروم که شدم به این فکر کردم که بابک راست میگفت. قد آرزوهای من بلند بود، ولی فقط تا وقتی که مامان زنده بود. بعد از مرگ اون دیگه آرزویی واسم نمونده بود که بخواد قد بکشه. نمیدونم چقدر از رفتنش گذشته بود، ولی تمام مدت همونجا پشت در روی زمین نشسته بودم و به حرفاش فکر میکردم که با صدای پای کسی که به در نزدیک میشد هل زده از روی زمین بلند شدم و دویدم سمت آشپزخونه. زنگ در خونه با تک زنگ کوتاهی به صدا در اومد و پشتبندش کلید توی قفل در چرخید. این بار قلبم از شدت اضطراب تند میزد. پای گاز وایسادم و زل زدم به تابه خالی از کتت. کسی اومده بود؟ حضورش، نزدیکی صداش و در آخر همون یه جملهش باعث شد قلبم هوری بریزه. نه، چطور؟ آخه این جلوی در افتاده بود. چرخیدم و با دیدن اون وسیله و سیب توی دستش آب دهنم و قورت دادم. نمیدونستم چی باید بگم. اصلا اون سکوت واسه چی بود؟ سر تکون دادم و گفتم شام خوردی؟ چند لحظه عمیق نگام کرد. انگار میخواست با چشماش سر از کار چشمام در بیاره. نگاه که ازش دزدیدم فهمید خبریه. شاید اصلا از قبلشم میدونست کسی اومده و من دارم ازش مخفی میکنم. رفت سمت حمام تا لباس عوض کنه. منتظر نگاش کردم که گفت غذا خوردم. میخوام دوش بگیرم بعدم بخوابم. لحنش اونقدر سرد بود که لرز به تنم نشست. غذا خورده بود بدون من، چیزی که توی این مدت اصلا اتفاق نیفتاده بود. بوق کرده نگاش کردم. اما من شام پختم. چپ چپ نگام کرد. خودت بخور. حس کردم این رفتار دیگه زیاد از حد سرده. تاوان اون رفتار من سر سفره اینقدر هم نباید سنگین می بود. مرام که رفت حمام، هرسی نشستم پشت میز و یه لقمه بزرگ واسه خودم گرفتم. تو تمام مدتی که من تنها و با بغض شام می‌خوردم، مرام زیر دوش آب بود و هیچ کاری نمی‌کرد. اینو از صدای یک نواخت آب می‌فهمیدم. شام رو به زور خوردم و آشپزخونه رو جمع و جور کردم و رفتم توی اتاق. در رو محکم به هم کوبیدم و کلید رو از هرس دور توی قفل چرخوندم. معلوم بود منتظر منه که برم تو اتاق تا از حمام در بیاد. چون به محض قفل شدن در اتاق، در حمام باز شد. نشستم روی تخت و چشمامو روی هم فشار دادم. بعد جور دلم شکسته بود و ناراحت بودم. اما باید چی کار می‌کردم؟ مرام تنها کس من شده بود و حالا این رفتارش جوری بهم سخت می‌گذشت که توان مقابله نداشتم. و دلم می‌خواست در اتاقو باز کنم و به آغوشش پناه ببرم. ولی از پس زده شدن می‌ترسیدم. اون شبو با گریه سحر کردم. اما تصمیم داشتم صبح که بلند شدم قبل از رفتنش همه چیزو بهش بگم و دلخوری رو بذارم کنار. صبح محض اینکه صدای کتی و روشن شدن اجاق گاز رو شنیدم از جا پریدم. یه نگاه تو آینه به خودم انداختم. چشمم از شدت بیخوابی و گریه قرمز شده بود. بینی و صورتم ورم کرده بود و موهایی که دیشب به عشق مرام باز گذاشته بودم تو هوا بود و وز شده بود. هولولکی دستی به سر و روی خودم کشیدم و قفل در رو باز کردم. مرام توی آشپزخونه درگیر دم کردن چای بود که سلام کردم. اما جوابی نشنیدم. واسه همین گفتم تو حاضر شو، من میزو میچینم. لازم نکرده. خودم یه چیزی میخورم. نمیدونم چرا این دلخوری هرچی میگذشت بدتر و گنده تر میشد. چرا مرام هیچ تلاشی برای رفع کردنش نمیکرد؟ چرا من هرچی تلاش میکردم بهش نزدیک بشم ازم دورتر میشد؟
اصلا چرا درست از وقتی که فهمید خاطرشو میخوام انقدر سرد شده بود. صندلی رو عقب کشیدم و نشستم پشت میز و زل زدم بهش و گفتم میری دانشگاه؟ بدون اینکه نگام کنه سر تکون داد. واسه من کار میاری؟ دیگه باید بچسبم به زندگی و یه پولی جور کنم. نمیشه که تا آخر عمر مزاحم تو باشم. پشتش بهم بود، ولی نمیدونم تو حرفم چی شنید که یهو برگشت طرفم. صورتش از حرص تا عصبانیت شده بود رنگ لبو. ترسیدم و دهنمو محکم بستم. پیشنهاد بهتری داری؟ آره؟ کیس مناسبتری اومده سراغت؟ آقای مهندس اومده دنبالت؟ بگو میخوام برم سمت آرزوهام. بگو. داد میزد. چنان داد میزد که رگ کنار شقیقش داشت میترکید. ترسیده نگاهش میکردم و آب دهنمو قورت میدادم که نزدیکم شد و دستمو گرفت و به زور بلندم کرد. بازو مسیر چنگش بود. تو تمام این مدت تا اون لحظه اونقدر عصبی ندیده بودمش. حتی روزی که منو تو خونه بابک دید. حتی وقتی فهمید بابک اومده قالیشویی. با تو هم؟ چرا لالمونی گرفتی؟ چرا هیچی نمیگی؟ بگو میخوام برم با پسر حاجی. بگو این خونه و این زندگی قد من نیست. بگو تو قد من نیستی. بگو دیگه. از ترس زبونم بند اومده بود. نمیدونستم چی باید بگم و چی کار باید بکنم. مرام به حدی عصبانی بود که ممکن بود هر بلایی دلش میخواست سرم بیاره. به زور لبامو تکون دادم و گفتم چرا همچین میکنی؟ پسر حاجی کدوم خریه؟ کی گفته اون اومده اینجا؟ با این حرفم هرسی هلم داد عقب و از روی میز کارت بابکو برداشت و پرت کرد سمتم. خر خودتی ارغوان خانم. خودتی. منو سیاه نکن که من خودم سیاه شده ی خداییم. یه بار بخشیدمه چون دلم باهات بود. ولی این بار کوتاه نمیام. بگو اومد اینجا چی کار داشت؟ آوردیش تو خونه من؟ آره؟ واسش موهاتو باز کردی؟ آره؟ بهت دست زد؟ هنوز عصبانی بود ولی لحنش پر از غم. چنان غمی تو صداش بود که نتونست حرفش رو ادامه بده و نشست روی زمین و با ساعدش صورتش رو پوشون. هاج و واج نگاش کردم. یعنی اونقدر به من بی‌اعتماد بود که با دیدن کارت بابک توی راه رو فکرش به اون جور جاها کشیده شده بود. رفتم سمتش و دستم آروم بردم سمت دستش که بگیرم که یهو دستم رو پس زد. برو اونور که خیلی حالم خرابه ارغوان. بد کردی با من. تمام شب منتظر بودم بیای و بگی اون بیشرف اومده اینجا. اما نیومدی بگی چون نخواستی من بفهمم. نازی راست میگفت. تو به من پناه آوردی چون چاره دیگه ای نداشتی. دیگه قلبم کشش اون حجم از بی‌اعتمادی رو نداشت. بغضم که سرباز کرد با گریه نشستم کف آشپزخونه. نگفتم چون رفتار سردت اجازه نداد. چون یه جوری رفتار کردی باهام که حس کنم اضافیم. پوزخند زد. یا همین دیشب حس اضافی بودم بهت دست داد. همین دیشب که اون اومده و بهت پیشنهاد داده. قبلش که خوب راحت بودی. بگو دنبال بهونم واسه رفتن. ده یالا بگو. نمیدونم چی ته نگاهش بود که قلبمو به درد آورد و ترجیح دادم دیگه حرفی نزنم. اما دل مرام پر بود و هیچ جور ساکت نمیشد. بایدم هوایی بشی. من دهاتی رو چه به عشق و عاشقی آخه. وردار برو با پسر حاجی تا پول بریزه به پات. کلمه به کلمه ی حرفاش عین چیزی بود که مستقیم به قلبم میشست. وقتی دید چیزی نمیگم از روی زمین بلند شد و عصبی چرخی دور خودش زد. لعنت به من که باز به تو اعتماد کردم. لعنت به من که همه گفتن نکن و کردم. دیگه تحمل شنیدن باقی حرفاشو نداشتم. از رو زمین بلند شدم و پیرهنشو چنگ زدم. ببین منو. تو حق نداری با من اینجوری حرف بزنی. درسته کسی رو ندارم. ولی دلیل نمیشه هرچی از دهنت در میاد بهم بگی. زور زد تو چشمم. حرف بی خود نزن ارغوان. تو بی کس نیستی. من بی کسم که از عزیزترین کسم ضربه میخورم. با این حرفش جیگرم کباب شد و سعی کردم هرچی تا اون لحظه بارم کرده نشنیده بگیرم و برم سمتش و همه چیزو توضیح بدم. به خدا اینجوری که تو فکر میکنی نیست. بابک فقط اومده بود. حتی نذاش حرف از دهنم در بیاد و چنان قهقه زد که بند دلم پاره شد. بابک فقط اومده بود عشقشو ببینه. آره؟ اومده بود بعد از چند روز دلی از عزا در بیاره و رفع دلتنگی کنه. اون در لعنتی رو واسه همین 2-3 دور قفل میکنی. آره؟ چون منتظر آقا بابکتی؟ انگار دیوونه شده بود. انگار کامل عقلش رو از دست داده بود. به جنون رسیده بود. ازش میترسیدم. گاهی میخندید و گاهی داد میزد. گاهی لحنش پر از غم بود و گاهی چنان با حرص حرف میزد که آب دهنش عین کف دور لباش جمع میشد. من اما انگار واقعا لالبونی گرفته بودم. نمیدونم چرا یهو سر به زنگا اینطور زبونم قفل میشد. چیزی که در گذشته هستم واسم اتفاق نمیافتاد.
فقط نگاش می‌کردم و گاهی قطره اشک از گوشه چشمم می‌چکید روی گونه‌ام و من با پشت دست پسش می‌زدم تا لحظه‌ای که حس کردم حال مرام رو به راه نیست. رنگش به کبودی می‌زد و نفساش نامیزون بود. قفسه سینه‌شو که چنگ زد فهمیدم راستی حالش بده. دویدم سمتشو زیر بغلشو گرفتم. با گریه مرام گریه منم شدت گرفت. به زور کشوندمش سمت کاناپه و درازش کردم. زیر لب تون صلوات میفرستادم و خدا رو صدا میکردم که مبادا بلایی سرش بیاد. هولولکی لیوانی از آب شیر پر کردم و دویدم سمتشو به لبش نزدیک کردم. میلرزید و لباش از هم وا نمیشد. مرام تو رو خدا یه قلوب بخور. چرا اینجوری شدی یهو؟ زنگ بزنم اورژانس. قفسه سینه‌اش تون بالا و پایین میشد و صورتش رو از شدت درد در هم کرده بود. تو رو خدا پاشو بریم بیمارستان. سر تکون داد که یعنی نمیخوام و من ناچار کنارش نشستم و شروع کردم به ماساژ دادن قلبش. همونایی که واسه مامان بلد بودم. چون ناخودآگاه یاد مامان افتادم و حالم بدتر شد. تنش داغ بود و قلبش زیادی تند میزد. دکمه‌های پیرهنش رو باز کردم و قفسه سینه‌اش رو آروم آروم ماساژ دادم. چین و چروک صورتش کمتر شده بود و حالا داشت از لای پلکای نیمه بازش نگاه میکرد. ازش خجالت میکشیدم. از اینکه باعث بانی این حالش بودم بدترین احساس ممکن رو داشتم. هنوز 2 دستم روی قفسه سینه‌اش بود و در حال ماساژ قلبی بودم که مچ دستمو با دست راستش گرفت. دستش رو کرد لای موهات. نگاش کردم و همزمان با تکون دادن سرم قطره اشک که از چشمم چکید روی سینه‌اش. باور نکرد. به خدا که حرفمو باور نکرد و من اینو از نگاه دلخور و نگرانش خوندم. اعتماد مرام به من یک بار شکسته شده بود و من به زور بند زده بودمش. و حالا این چینی بند زده شده دوباره افتاده بود زمین و دیگه امیدی بهش نبود. با درد چشماشو بست و من که حس کردم حالش کمی بهتره از ماساژ دادن دست برداشتم. به خدا نذاشتم بیا تو خونه. دیدی که اون سیب زمینی اون وسیله جلوی در افتاده بود. چون دعوامون شد. چون نمیخواستم بیاد داخل. حتی کارتش رو که خواست بهم بده پرت کردم وسط راه پله‌ها. من حرف میزدم اما اون هیچ واکنشی نشون نمیداد. واسه همین نفس عمیقی کشیدم و از جام بلند شدم که یهو گفت خودش گفت وقتی دست تو موهات میکنه انگشتش لای فر موهات گیر میکنه. موهاتو براش باز کردی؟ آره. من حتی یه بارم موهاتو لمس نکردم. یعنی دلم نیامده. حس میکنم موهات برام مقدسه. نباید همینجوری بهشون دست بزنم. آخ که چه دردی داشت حرفش. اون لحن مغموم و مغلوب که انگار تو جنگ تن به تن با رقیب شکست خورده بود، جگر هر غریبه‌ای رو با آتیش میکشید. چه برسه به منی که دلم گیر دلش شده بود. برگشتم سمتش. آروم روی کاناپه دراز کشیده بود و چشماشو بسته بود. ولی ردش کنار شقیقش برق میزد. مرو، تو حرف اونو باور میکنی یا منو؟ چشم باز کرد و زل زد به صورتم. شاید اگر اون روز و اون لحظه میگفت و همه چیز جور دیگه ای رقم میخورد. ولی حیف که نگفت و همین نگفتن و سکوتش بود که آتیش به جون عشقمون انداخت. هم من و هم مرام میدونستیم این عشق تازه پا گرفته نیاز به مراقبت داره. ولی از جانب مرام شک و تردید مانع بود و از جانب من خامی و بیعقلی. اگه اون زمان عقل الانمو داشتم میشستم کنارش و هر جور شده بود قانعش میکردم که از من خطایی سر نزده. ولی حیفا و دریغا که نکردم. نمیگم غرور مانعم شد، چون دیگه غروری در کار نبود. چیزی که اون لحظه مانع من میشد احساس سرخوردگی و شکستی بود که داشتم. تک تک حرفاش عین نیش به جونم نشسته بود و من دیگه توان مقابله و کشمکش نداشتم. پناه بردم به اتاق و سر فرو کردم توی بالش و تا میتونستم زار زدم. به حال خودم، به حال مرام، به حال زندگیم که یه لحظه آروم نمیگرفت. چند دقیقه بعد صداش رو از پشت سرم شنیدم. ارغوان، من بزرگ شده یه روستام. اونجا زن‌ها جلوی محارمشون هم حجاب دارن. من غیر از سرم میشه. سختم زندگی اینجوری. سختم هر روز فکرم پی عشقم باشه که مبادا با غریبه دم خور بشه. من دارم عذاب میکشم ارغوان. یه کاری کن که این قلب من آروم بگیره. مغزم با شنیدن حرفاش داغ شد. سرمو از تو بالش کشیدم بیرون تا نگاهش کنم. اما رفته بود. چی کار میتونستم بکنم؟ چجوری میتونستم آرومش کنم؟ صدای بسته شدن در خونه که اومد، اشکم دوباره سرازیر شد. هر جفتمون داشتیم عذاب میکشیدیم. دلیلش رو هم میدونستم. اما نمیدونستم چاره دردمون چیه. عشق من، حضور من داشت مرام عذاب میداد. مرام دلباخته من بود و نبوده اعتمادش به من داشت عذابش میداد. من شیفته و دلباختش بودم و این وضعیت نابسامان داشت عذابم میداد. چه چاره‌ای داشتم جز رفتن؟ جز دل کندن از مرام و این زندگی که هنوز شروع نشده باید تموم میشد.
توی تصمیم آنی پا شدم و شروع کردم به جمع کردن وسایلم. اما کجا رو داشتم که برم؟ خونه خاندایی که هیچ کسی چشم انتظارم نبود. اما مرام خودش گفته بود یه کاری کنم. پس من باید میرفتم. یعنی چاره جز رفتن و دل کندن نداشتم. مردد لب یه تخت نشسته بودم و به این فکر میکردم که بمونم، که اعتمادش رو جلب کنم. اما هر بار این فکر رو تو سرم میچرخید، صداشم همزمان تو سرم میچرخید. پسر حاجی اومد سر وقتت؟ دلتنگت بود؟ اومد دلی از عزا در بیاره؟ با اینکه میدونستم تمام این حرفا از سر عصبانیت و خشم زیادی بوده، ولی میفهمیدم همش ته ذهنش به این چیزا فکر میکرده که تو عصبانیت به زبون آورده. ته ذهن مرام اون روزا من بودم. بابک بود و موهایی که مرام خیال میکرد بابک دست برده داخلش. نه، موندن دیگه فایده نداشت. با تصور افکار مرام موهای بلند و ضخیم بافته شدم و تو مشتم گرفتم و نگاشون کردم. مرام حق داشت. موهای من همیشه یه خدا یا بافته بود یا گوله شده پشت سرم. درست برعکس همون شب که به خیال خودم برای بردن دلش باز گذاشته بودمشون. عصبی از دست خودم و بیشتر از دست اون بابک بیشرف راه افتادم دور خونه و دنبال قیچی گشتم که دست آخر تو جعبه کمک‌های اولیه جلوی در خونه پیداش کردم. وقتی قرار بود برم، وقتی دیگه مرامی تو زندگیم نبود، به چه کارم می اومد این موها؟ قیچی رو گذاشتم بیخ گردنم و به زور موهامو بریدم. و درست لحظه‌ای که بافتی کلفت و بلند به بلندایی 1 متر افتاد روی زمین، بغضم شکست. انگار با این کار از خودم و دلم و مرام یه جا انتقام گرفته بودم. دلم شکسته بود. از خودم، از مرام، از هر کسی که باعث بانی این وضع بود. گیس سیاهی که دیگه متعلق به من نبود روی زمین افتاده بود. بدون اینکه بهش دست بزنم نگاش کردم. انگار که عشق و علاقه به مرامو از خودم کنده و دور انداخته بودم. برگشتم توی اتاق و لباس پوشیدم. باید میرفتم و دل میکندم از این دلدادگی. پالتومو پوشیدم و وقتی خواستم شالمو سرم کنم با آینه خیره شدم. چقدر غریب بود این چهره برام. از وقتی یادم میومد موهام بلند بود و هیچ وقت خودمو با موی کوتاه ندیده بودم. ولی حالا این موهای فروکج و کوله روی سرم به طرز عجیبی واسم غریب بود. با گریه شالمو سرم کردم و ساکمو برداشتم. باید دست نوشته‌ای براش حاضر می‌کردم و از دلم میگفتم. ولی نه دلش رو داشتم نه حوصله‌شو. دست کلیدی که واسم درست کرده بود همونجا کنار گیسه بریدم گذاشتم و از خونه زدم بیرون. حتی لحظه‌ای هم درنگ نکردم و نگاه آخرمو به در و دیوار خونه ننداختم که مبادا دست و دلم بلرزه و پشیمون بشم از رفتن. من باید میرفتم و شر خودمو از سر زندگیش کم میکردم. حق مرامی نبود که کنار من بمونه و عذاب بکشه. سر خیابون که رسیدم تازه فهمیدم با خودم چی کار کردم. کجا میرفتم؟ اصلا کجا رو داشتم که برم؟ راه خونه یه دایی رو پیش گرفتم. باید میرفتم و باهاشون حرف میزدم. شاید اندک غیرتی ته وجودش مونده بود که نذاره آواره بشم. تاکسی نگرفتم و با پای پیاده راه افتادم سمت خونه یه دایی. روز تازه شروع شده بود و خیابونا کم کم داشت شلوغ میشد که رسیدم به محله قدیمی. محلی که خونه به خونه و آجر به آجرش واسم آشنا بود. جلوی در خونه که رسیدم نفس عمیقی کشیدم و انگشت روی زنگ در گذاشتم و فشار کمی دادم و به ساعت مچیم نگاه کردم. ساعت 10 صبح بود و دیگه محال بود کسی با بدخلقی و چشم خوابالود بیاد جلوی در. چند دقیقه صبر کردم اما کسی جواب نداد و من مجبور شدم واسه بار دوم انگشتم و طولانی‌تر روی زنگ در نگه دارم. وقتی بار دومم کسی جواب نداد واسه 3 و 4 و 5 بار زنگ رو فشردم. اونم با حرص. چند لحظه بعد اما ملوک خانوم همسایه دیوار به دیوار خونه خاندایی غرولند کنان از لای در سرک کشید. چه خبرته؟ مگه نمیبینی نیستن؟ تا نگاش من افتاد اخماشو باز کرد. ارغوان جون، تو ایننه؟ مگه خبر نداری دایی تینا رفتن از اینجا؟ گیج نگاش کردم و گفتم کجا رفتن؟ خونه رو فروختن و رفتن. والا محبت که میگفت سهم نسرین خدا بیامرز و دادم به تو و شوهرت. لب زدم شوهرم؟ نگاه مشکوکی به ساک توی دستم انداخت و اومد سمتم. چی شده ننه؟ نرفته اومدی قهر؟ اصلا تو این خونه چه خبر شد یهو؟ چطور شد نذاشتی کفن مادرت خشک بشه؟ فوری شوهر کردی رفتی؟ هاج و واج نگاش میکردم و حتی نمیدونستم چی باید جوابشو بدم. فقط گفتم نمیدونید کجا رفتن؟ چشماشو ریز کرد. وقتی تو ندونی انتظار داری من غریبه بدونم؟ والا محبت رفتارش خیلی عوض شده بود. هرچی گفتم چرا یه مراسم واسه نسرین نگرفتین، سر بالا جواب داد و هرچی سراغ تو رو گرفتم
گفت شوهر کردی. نکردی مگه؟ اصلا کجا بودی این مدت؟ از مولود خانم چه آبی گرم میشد برام. جز اینکه اینقدر سوال جوابم میکرد تا فضولیش بخوابه. زیر لب ازش تشکر کردم و راه رفته رو برگشتم. پسندایی آخرین تیرش رو هم حواله قلبم کرده بود. اون کمر همت بسته بود واسه حذف کردن من از زندگی خودش و پسرش. و اتفاقا خیلی هم خوب موفق شده بود. حیرون و سرگردون وسط خیابون مونده بودم. چی کار باید میکردم؟ گردن خم میکردم و برمیگشتم سمت خونه مرام. شاید اون آخرین و محالترین کاری بود که میشد انجام داد. به خودم که اومدم دیدم جلوی در رستوران حاج محمود وایسادم و خیره شدم به تابلوی سردرش. آخرین امیدم حاجی بود. با اینکه مطمئن بودم بابک تموم پلای پشت سرمو خراب کرده که مبادا دوباره پام باز بشه به رستوران باباش، ولی باز امید داشتم. امیدم به مروت و جوانمردی حاجی بود که شاید اگه میفهمید چی به روزم اومده قبولم میکرد. پله ها رو با ترس بالا رفتم و تا خواستم وارد بشم عمو ناظم صد راهم شد. پارسال دوست، امسال آشنا ارغوان خانم. خجالت زده سر به زیر انداختم. خیال میکردم ماجرای دزدی خیالی از داخل رستوران رو همه میدونن، ولی رفتار گرم و بدون غرض عمو ناظم چیز دیگه ای میگفت. بی معرفت، نباید یه خداحافظی با ما میکردی و میرفتی؟ بعد از چند لحظه انگار تازه متوجه ظاهر آشفته و شال سیاه روی سرم شد که لبخند روی لبش ماسید. چیزی شده دخترم؟ خوبی؟ بغض کردم. نیاز داشتم به یه آشنا که حالمو بپرسه و دردمو بشنوه، ولی انگار زبونم نمیچرخید بگم چی شده. واسه همین فقط به همین 2 جمله اکتفا کردم. حاجی هست؟ کار واجب باهاش دارم. با نگرانی سر تکون داد. آره تو اتاقشه. نگرانم کردی ارغوان. سر تکون دادم و بدون اینکه جوابشو بدم راهی اتاق حاجی شدم. همین که کسی از ماجرای دزدی خبر نداشت، کورسوی امیدی بود. ضربه آرومی به در زدم و منتظر جوابش شدم. چای نمیخوام. آروم لای در رو باز کردم و با خجالت وارد شدم. سلام حاجی. سرگرم دفتر دستکای زیر دستش بود که با شنیدن صدام که قطعا به گوشش آشنا بود تیز و تند سر بلند کرد. تویی؟ اینجا چی میخوای؟ خجالت زده سر به زیر انداختم. اجازه میدید بیام تو؟ حرف دارم باهاتون. چند لحظه مکث کرد و درست این وقتی که عصبی بود نفس عمیقی کشید. بیا ببینم باز چه دسته گلی به آب دادین شما. وارد اتاق شدم و در رو پشت سرم بستم. به صندلی جلوی میزش اشاره کرد و من بی حرف نشستم رو همون. خب گوشم با توه. نمیدونستم باید از کجا شروع کنم، ولی قصد داشتم تمام ماجرا رو راست و حسینی واسش تعریف کنم. از به بسم الله تا نون پایان. کمی این دستون دست کردم، اما بالاخره رشته کلامو دستم گرفتم و هر چیزی که شده بود و رو دلم سنگینی میکرد و گفتم. از مامان، از ابراهیم و وسطی که با به دلم نبود، از پول پیشی که کم داشتیم و از پسرش و پیشنهادی که داد و من از سر ناچاری قبول کردم. به ماجرای مهمونی که رسیدم از شرم و خجالت و البته ترس عرق شرم نشست روی پیشونیم و ساکت شدم. حاجی اخم کرده گفت خب. داشت تسبیح شاه مقصود توی دستشو با حرص و تند دور میداد. نقشه بود حاجی، تا منو جلوی چشم کارگر قالیشویی سیاه کنه. باقی ماجرا رو با گریه گفتم. همه چیزو تعریف کردم تا امروز و دقیقاً همون لحظه‌ای که روبروش نشسته بودم. حرفام که تموم شد، نفس عمیقی از سر سبکی کشیدم و به پشتی صندلی تکیه زدم. الان انتظار داری من برم گوشه بابکو بکشم؟ نه اون بچه است نه تو. جفتتون مقصر بودین و هستین. حتی بیشتر از اون خودتو. سرمو انداختم پایین و لب یزیدم که گفت ببین دختر، من از اول میدونستم یه ریگی به کفش این شازده پسرم هست که یهو هوس کرده بیاد رستوران کار کنه، ولی فکرشم نمی‌کردم نقشش این باشه. خیال می‌کردم واسه جیب من کیسه دوخته. همون وقت که دیدم پشت سر تو راه میفته باید فکرشو می‌کردم، نه که صبر کنم تا گندش در بیاد و در و همسایه بهم خبر برسونن پسرم دختر برده خونه. صدای تپش قلبمو با جفت گوشام میشنیدم. حاجی نگاه نافذی بهم انداخت و سر تأسف تکون داد. راستش همون وقت که یهو ناپدید شدی و داخل رستوران خالی شد، باید میفهمیدم اون دختری که رفته خونه بابک تو بودی. هول زده سر جام نشستم و تا خواستم حرفی بزنم، حاجی دستشو به علامت سکوت تو هوا تکون داد. میدونم. عین چشمان بهت اعتماد دارم و میدونم کار تو نبوده. من همون قدری که پسر ناخلفمو میشناسم، تو رو هم میشناسم. کار بابک بود تا پای تو رو از اینجا ببره که خب نیازی به این کارش نبود. تو همون وقتی که پا گذاشتی تو خونش، رزق و روزی خودتو بریدی. بغض کرده لب ورچیدم. اما حاجی، به خدا من مجبور بودم. مجبور نبودی دختر. خونه و سرپناه داشتی.
فقط دل جای بهتری میخواست. الانم دیگه از من کاری ساخته نیست. بهتره بری تا بابک نرسیده. چون خوش ندارم تو رو اینجا ببینه و بفهمه که من فهمیدم دزدی دخکار خودش بوده. هیچ باورم نمیشد که حاجی به همین راحتی دست رد به سینم بزنه. با دست به در اشاره کرد و با احترامی نصف نیمه عذرمو خواست. سرشکسته و دلگیر از رستوران زدم بیرون. تموم امیدم حاجی بود که به راحتی ناامید شده بود. گوشه خیابون وایسادم و زل زدم به ماشینایی که تند و بیوقفه از کنارم رد می‌شدن. صورتم غرق اشک بود و سرما به تنم لرز مینداخت. با تکبوق خفیفی چشم از خیابون گرفتم و زل زدم به رنوی زرد رنگ تمیزی که کنار پام ترمز زده بود. برسونمت خوشگله. چشخوره‌ای نثارش کردم و گفتم مزاحم نشو آقا. راننده که پسری بود تازه بالغ شده با صورتی ستیغ اخم کرد و گفت چیه؟ منتظر ماشین بهتری؟ شبی چند حساب میکنی؟ من واسه امشب 200 تومن میدم بهت. نگاش کردم. 200 تومن پول کمی نبود و به اون ریخت و قیافش نمیخورد که از این پولای مفت داشته باشه. پولی که نتیجه 2 هفته زحمت من تو رستوران حاجی بود. و حالا این پسر واسه یه شب خوشگذرونیش پیشکشم میکرد. حالم داشت از اون شرایطی که توش بودم به هم میخورد. با یادآوری انگشتای ترک خورده مامان و چشمای ضعیفش که قرون به قرون پولش رو با زحمت به دست می آورد تا به قول خودش من سر سفره حلال بزرگ بشم، تمام تنم لرزید. از اینکه مبادا مجبور بشم روزی تن به این خفت بدم. نه، هرگز. امکان نداشت اگه از گرسنگی و بیجایی می مردمم تن به این طور حقارت و رذالتی بدم. از فکر که در اومدم رنوی زرد رفته بود. حتما با خودش خیال کرده بود با دیوونه این چیزی طرف شده. چند لحظه بعد سوار تاکسی شدم و وقتی راننده ازم سوال کرد کجا برم، تنها چیزی که از نوشته‌های روی اون کارت به یادم مونده بود و به لب آوردم. خیابون ولیعصر. درست 5 دقیقه بعد وسط خیابون ولیعصر ساک به دست وایساده بودم و با دقت تابلوی سردر تمام مغازه‌ها و دفترها رو رصد می‌کردم. حتی یادم نمیومد اسم دفترش چیه. البته که حقم داشتم. من اون کارتو شاید یه نظر دیده بودم. اونم زمانی که تو دستای مرام بود. همینطور که چشم میچرخوندم یهو یکی از تابلوها به نظرم آشنا اومد. دفتر مهندسی بابک محمدی. نفس راحتی کشیدم و قبل از اینکه از پله ها بالا برم اخمامو درهم کردم. انگار که طلبکاری بودم که چند فقره چک بی محل از مهندس داشت. دفتر بابک طبقه بالای مغازه‌ای بود که عطر میفروخت. پله ها رو بالا رفتم و قبل از اینکه وارد بشم دستی به پالتو و شالم کشیدم. بوی رنگ و نفتی که تو فضا پیچیده بود نشون از تازه‌کاری دفتر بود. ضربه‌ای به در زدم و با شنیدن صداش وارد سالن شدم. سالن که نمیشه گفت. اتاقکی بود 3x3 با یه میز کوچیک و 3 صندلی ظریف چرمی کنار دیوار. داشتم با دقت به دور و برم نگاه می‌کردم که صداش به گوشم خورد. فکر نمی‌کردم به این زودی بیای. چشم از تابلوی برج بلندی که روی دیوار بود گرفتم و زل زدم به صورت ذوق زده و خوشحالش. حالا که می‌بینی اینجا. هنوز زخم روی صورتم بود که گفت حالا چرا اینقدر طلبکار؟ خواستم بگم به خاطر اینکه زندگیمو نابود کردی، ولی نگفتم. خواستم بگم به خاطر آبرویی که ازم بردی و عشقی که ازم دزدیدی، ولی بازم نگفتم و فقط سعی کردم اخممو کمتر کنم. اینجام چون نیاز به کار دارم. همین. اونم یه کار آبرومند. خیال نکن میام خونت یا مثل دفعه قبل. پرید وسط حرفم. ارغوان، بیا گذشته رو فراموش کنیم. ببین من نیاز به منشی دارم. یه دستی به صورتت بکشی میتونی منشی خوبی واسم باشی. گفتم جای خواب چی؟ من فعلا خونه ندارم. تا زمانی که بتونم کمی پول دست و پا کنم باید جای خوابم بهم بدی. خندید. پس راستی از خونه مرام زدی بیرون. چنان خوشحال بود که چشماش از ذوق برق میزد. دوباره گره اخممو بیشتر کردم و گفتم بله به لطف شما. لحن تند و کنایم رو نادیده گرفت و کف دستاشو به هم مالید. خب تو خونه خودم یه اتاق بهت میدم. اصلا میتونی مستخدم خونمم باشی. خوبه؟ پوزخندی زدم. تا یه بار دیگه آبرومو ببری. کلافه نفسشو بیرون داد. قرار شد گذشته رو فراموش کنی. الان تو به من نیاز داری و من به تو. چشمامو ریز کردم و گفتم اون وقت تو چه نیازی به من داری؟ به پشتی صندلیش تکیه داد و پا رو پا انداخت. من به تو کمک میکنم زندگیت بیفته رو غلطک. تو به من میکنی نازی به عشقش برسه. با شنیدن اسم نازی دلم هوری ریخت و گفتم این وسط چی گیره تو میاد؟ هیچی. فقط نمیخوام آرزوی نازی به دلش بمونه. همین. الانم پاشو کمک کن اینجاها رو سر و سامون بدیم. بعدش میریم خونه. ساک دستیمو کنار در گذاشتم و رفتم کمکش.
ولی تمام مدت فکرم پیش مرام بود. نزدیکای ظهر بود و حتما دیگه برگشته بود خونه. کیسه بریده و اتاق خالیم. خودش نامه اینا نوشته بود که حرف برای گفتن زیاد داشت. اون وسط بابکم هر از گاهی چیزی میپرون. اما من هیچی در جوابش نمیگفتم. چون بیشتر از اون چیزی که فکرشو میکرد ازش نفرت داشتم. در حالی که داشتیم کتاباشو تو کتابخونه پشت سرش میچیدیم، کنارم وایساد و گفت: به مرام گفتی میای پیش من؟ از لحنش میفهمیدم همچین بدش نمیاد مرام بدون من کجام و چی کار میکنم. سکوت که کردم دوباره به حرف اومد: کار خوبی کردی. تو کنار من به هر چی بخوای میرسی. بهت قول میدم. چپ چپ نگاش کردم و به زور خودمو کنترل کردم تا نگم تو خودت هم از صدقه سری پولای بابات داری به چیزایی که میخوای میرسی. اون وقت میخوای منو به خواسته هم برسونی؟ سکوت کردم تا نفهمه چه دل پری دارم و آخرین امیدم هم از دست ندم. کتابخونه رو که چیدم گفتم: خب کار من تموم شد. دیگه کار چی هست؟ نگاه دقیقی به سر تا پام انداخت. سر آستین پالتوم و انگشتام رنگی شده بود. فقط تمیزکاری کف مونده و چیدن اتاقا که بهتره بذاریم واسه فردا. الان بهتره دیگه بریم خونه. اسم خونه رو که می آورد ته دلم خالی می شد. هیچ دوست نداشتم باهاش هم خونه بشم. چون ذره‌ای بهش اعتماد نداشتم. اون اصلا شبیه به مرام نبود. اما چاره چی بود؟ اونقدر بیراه و بیکس بودم که هیچ راهی برام نمونده بود. پشیمون از اینکه از خونه مرام زده بودم بیرون، ساک دستیمو برداشتم و بابک در دفتر رو قفل کرد. ماشینش خیابون پشتی دفتر پارک بود. تمام مدت پشت سرش راه میرفتم و مدام اطرافو میپاییدم که مبادا مرام دنبالم باشه. دروغ چرا؟ تمام اون لحظات دلم میخواست سر و کله مرام از تو کوچه‌ای خیابونی جایی پیدا بشه و به زورم شده دستمو بگیره و برم گردون خونه خودش. با اینکه با پای خودم از اون خونه رفته بودم، ولی دلم اونجا کنار همون گیسه بریده جا مونده بود. سوار ماشین که شدیم از شدت خستگی سرمو به پشتی صندلی تکیه دادم و چشمامو روی هم گذاشتم و به این بدبختی که وسطش افتاده بودم فکر کردم. دایی من، تنها کسم تو زندگی بعد از مامان نسرینم، اینطور تو این دنیای بیرحم و اون شهر درنده‌اش منو رها کرده بود به امان خدا. جوری که من از فرط بیکسی و بی سرپناهی مجبور بودم پناه ببرم به مردی جوون و غریبه که اصلا نمیدونستم قراره کنارش چه اتفاقاتی واسه من بیفته. اون روز من از صبحش به هر دری زده بودم اما بسته بود و دست آخر به دری زده بودم که هیچ دلم نمیخواست. ماشین که از حرکت ایستاد چشم باز کردم. جلوی یه آپارتمان شیک وایساده بودیم. تصورم از خونه بابک همون خونه ویلایی کسایی بود که آبروم توش گرو مونده بود. ولی حالا جلوی در آپارتمانی غریبه بودیم. نگاه پرسشگرمو که دید لبخند زد. یه لبخند دندونمای دخترکش. البته نه دختری که قلبش لبالب نفرت بود ازش. اینجا خونه‌ای که خودم گرفتم. اونجا که تو مد نظرته خونه‌ای که حاجی برام گرفته تا به قول خودش آدم بشم. نتونستم جلوی پوزخند زدنمو بگیرم و این از چشمش دور نمون. پیاده شو پس. آپارتمان تازه ساخت بود و شیک. نگهبانی داشت و آسانسوری بزرگ. ساک به دست پشت سرش با پاهای لرزون وارد خونه‌ای شدم که درست تو طبقه 7 ساختمون بود. خونه بزرگ بود و شیک و عیونی، ولی به قول مامان نسرین خر با بارش گم میشد. چنان شلخته و شلوغ بود که بابک با پا رخت چرکای کف راه رو پس میزد تا بتونیم وارد سالن بشیم. چند وقته که کارگرم نیومده تمیز کنه به این روز افتاده. یعنی اگه تو نمیومدی فردا پس فردا لای این لباسا گم میشدم. با انزجار به زمین و بعد به صورتش نگاه کردم. میخندید و هیچ عین خیالش هم نبود. یه دست مبل راحتی وسط سالن بود که روش پر بود از حوله و پتو و رخت چرک. گوشه سالن میز بیلیارد کوچیکی بود که جای توپ و چوب بیلیارد روش پر بود از بشقاب پوست تخمه و ظرف غذاهای کثیف و شیشه نوشابه. بابک با دست لباسای روی مبل ریخت روی زمین و خودش رو روش جا داد. میتونی از همین لحظه شروع به کار کنی. پا رو پا انداخته بود و حس کردم لحنش پر از تحقیره. اما واسه من با اون شرایط سختی که داشتم این چیزا اصلا مهم نبود. واسه همین خیلی سرد و خوش گفتم: ساکمو کجا بذارم؟ با دست به ته راهرو اشاره کرد. یه اتاق کوچیک اون ته هست که من به عنوان اتاق مهمون استفاده میکنم. میتونی اونجا بمونی. راه افتادم سمت جایی که اشاره کرده بود. خونه سه خوابه بود و بزرگ. اتاقی که بابک واسم در نظر گرفته بود کوچیک بود و کم نور. تخت فنری تک نفره گوشه اتاق بود و یه کمد دیواری کوچیکم کنار پنجره داشت. ساکم رو کنار تخت گذاشتم و پالتومو در آوردم و بلوزی سیاه پوشیدم با شلواری گشاد و رو سریمو برای قایم کردن موهام بالای سرم بستم. شکر خدا اتاق آینه نداشت تا دوباره چشمم به موهام بیفته و داغ دلم تازه شه.
از اتاق که برگشتم، بابک هنوز روی مبلم داده بود و سرگرم بازی کردن با گوشی توی دستش بود. خب بگو جارو و تی و دستمال از کجا بردارم؟ نگاه تحقیرآمیزی به سر تا پام انداخت و اخم کرد. فعلا از این لباسا شروع کن که دارم کلافه میشم. لازم نیست با دست بشوری. لباسشویی اتوماتیک تو آشپزخونه هست. فقط همرنگا رو سوا کن و بریز توش تا بیام یادت بدم چجوری راش بندازی. تا اون لحظه همچین ماشین لباسشویی ندیده بودم. لباسشویی زندایی محبت و قلو بود، اما مال بابک یه غول گنده بود که خودش تموم کار لباسا رو انجام میداد و حتی به نظر من لباسا رو بیچورو و نیمه خشک تحویل میداد. 10 دقیقه بیشتر طول نکشید تا کار کردن باهاش رو یاد بگیرم. لباسا رو انداختم تو ماشین و راه افتادم تو خونه واسه انجام باقی کارا. تو عمرم اونقدر لباس چرک نشسته یه جا با هم ندیده بودم. بابک همچنان پا روی پا انداخته بود و با یه حالت تحقیرآمیزی نگاه میکرد. میز بیلیارد رو جمع کردم و تمام ظرفای نشسته رو داخل سینک ریختم. آشپزی هم بلدی؟ داشتم آخرین لیوان تو سینک آب میکشیدم که برگشتم و نیم نگاهی بهش انداختم. پیرهنش رو در آورده بود و با یه زیرپوش سفید و شلوار راحتی 2 خط به اوپن تکیه داده بود. گفتم یادت رفته من کارگر رستوران بابات بودم؟ در حالی که میخندید گفت آخ راست میگی، ولی من هیچ خوشم نمیاد قیمه و قرمه بخورم. دلم سالاد میخواد و غذای فرنگی. با حرص خندیدم. پس باید دنبال یه کارگر فرنگی میگشتی، نه من. دوباره خندید. عیب نداره، یاد میگیری. فعلا اینجاها رو جمع کن که شب مهمون داریم. نازی قراره بیاد. با شنیدن اسم نازی لیوان شیشه‌ای از تو دستم سر خورد و افتاد رو زمین و 1000 تیکه شد. بابک نیم نگاه بیخیالی به خورده شیشه‌های روی زمین انداخت. عیب نداره، جارو برقی هست. ولی مراقب اون جامای بالای دستت باش. اونا یادگار نازیه. جایی رو که با چشم نشون داده بود و نگاه کردم. تو کابینت در شیشه‌ای بالای سینک 6 تا جام نوشیدنی بزرگ بود که سر و ته گذاشته بودنشون. همونقدر که حاضر بودم رگ گردنمو گرو بذارم واسه عشق خاتون به مرام، همونقدرم حاضر بودم رگ گردنمو واسه عشق بابک به نازی بذارم. چشمامو ریز کردم. تو که اینقدر خاطرشو میخوای چرا داری تلاش میکنی دستشو بذاری تو دست مرام؟ یهو اخماش رفت و هم. من و نازی از بچگی با هم بزرگ شدیم. واسه همین خاطرشو خیلی میخوام. پس تموم تلاشمو میکنم که حسرت عشق به دلش نمونه. با دقت نگاش کردم. گردن بلند و کلفتش از همیشه کشیده تر شده و رگ قلمبه که احتمالاً شاه رگش بود سمت چپ گردنش به چشم میخورد. چشمای درشتش درشتر شده بود و سرخ بود که نشون میداد حرفم حسابی عصبیش کرده. بی خیال بحث شدم و شروع کردم با دست جمع کردن شیشه های لیوان که بابک رفت و جارو برقی رو آورد و گذاشت کنار پام. با این جمع کن. لحنش درست شبیه به لحن صاحب خونه و خدمتکار بود. این لحن و رفتار زشتش باعث شده بود خیلی بهم بر بخوره. ولی نه برای اینکه دلم نمیخواست خدمتکار باشم. بهم بر میخورد چون خیال میکردم با استوبانی این حال و روز من فقط و فقط خودشه. و چقدر دلم میخواست تقاص تک تک این روزا رو ازش بگیرم. آشپزخونه که جمع شد دیگه خونه تقریبا تمیز شده بود. داشتم به این فکر میکردم که نازی قراره کی بیاد. که بابک حاضر آماده جلو روم سبز شد. پیراهن سفیدی پوشیده بود با کت چرمی مشکی و شلوار جذب کرم. باید برم خرید. نازی خوشش میاد شام سالاد بخوره. سری حاضر شو با هم بیا. به ناچار همراهیش کردم. فروشگاهی که بابک واسه خرید انتخاب کرده بود، فروشگاهی بود که از شیر مرغ تا جون آدمیزاد داشت. بابک بدون توجه به قیمتاشون هر چی دم دستش میومد پرت میکرد توی سبد و تنها نقش من توی اون خرید هل دادن سبد چرخدار بود. و حالا دیگه خوب میفهمیدم واسه چی از من خواسته بود باهاش بیام. میخواست اونجا هم بهم نشون بده که اون صاحب کاره و من خدمتکارش. تمام اون مدت اما من همه حواسم به رفتار بابک بود. پسری که تو چشترین اخلاقی که ازش دیده بودم اعتماد به نفس بالاش بود، حالا با چنان استرابی خرید میکرد که حتی منو هم به هول و والا مینداخت. بعد از اینکه 1 ساعت چرخیدیم و هر چی دم دستش اومد خرید، کلافه نگاهی به ساعت مچیم انداختم. داره شب میشه. یه وقت نازی نرسه. گیج و سردرگم به ساعت گوشیش نگاه کرد. ساعت 7 عصر بود و کوهی از خوراکی و سبزیجات و میوه تو سبد چرخدار ما تلمبار شده بود. عصبی چش روی هم فشار داد. راست میگی، دیر شد. تو اینا رو ببر دم صندوق تا من یه دونه سس سویا هم بردارم و بیام. کاری که گفته بود و کردم. اونجا رو که ترک کردیم قبل از رسیدن به خونه، بابک جلوی گل فروشی وایساد و دست گل بزرگی از رز سفید خرید. تموم این کاراش باعث میشد هر لحظه بیشتر از قبل مشتاق دیدن نازی بشم. وقتی برگشتیم خونه ساعت 8 شب بود.
بابک همون جور که هول و دستپاچه شروع کرد به جا گیر کردن خریدا، اعلام کرد که نازی قرار ساعت 9 بیاد و ازم خواست سری کمکش باشم و گوشه یه کارو بگیرم. بابک اما بیشتر از من کار میکرد و اونقدر قشنگ و مرتب میوه ها رو میشست و تو سبد میذاشت که با خودم فکر میکردم این که این کارا رو بلده چرا خونش اونقدر شلخته است. دست آخر که کارش تموم شد دست گل رز سفیدو توی گلدون گرد شیشه‌ای گذاشت و تا نیمه آبش کرد و اون رو روی اوپن گذاشت. خب اینم از این کارمون تموم شد. حالا بریم لباس عوض کنیم که نازی خانم 10 دقیقه دیگه میرسه. به لباسش که خیس و چروک شده بود نگاه کرد و بعد به لباس من. یه لباس خوب بپوش ارغوان. نمیخوام تو ذوقش بخوره. اصلا چی داری همرات؟ بعد از پرسیدن این سر خود را افتاد سمت اتاق ته راه رو و بی اجازه رفت سر ساکم. چرا همه لباسات تیرن؟ وای خدا، اینا چیه میپوشی؟ انگار این پیرزنای 60-70 ساله. عصبی ساکم از دستش کشیدم و گفتم قرار نیست کلفت خونه با به دل صاحب خونه لباس بپوشه. من اینجا فقط یه خدمتکارم. بعدم دوست ندارم کسی تو وسایل شخصیم بی اجازه دست کنه. از این رفتار تندم کمی شوکه شد، ولی خودشو نباخت. با به دل من که نمیتونی باشی. فقط خواستم یکم مرتب باشی که نازی نخوره تو ذوقش. بذار لااقل خیال کنه دختری که قاپ عشقشو دزدیده یکم ریخت و قیافه داره. لااقل اون روسری که این کارگر و بستی بالا سر تو در بیار. عصبی روسری رو از روی سرم کشیدم. بفرما، راضی شدی؟ با دیدن موهای کوتاه و نامرتبم یهو زد زیر خنده. این دیگه چه مدلشه؟ چرا موهات همچینه؟ دختر، تو چرا هیچ چیز وجه آدمیزاد نمیره؟ انگار موهاتو با چمنزن زدن. کلافه چش روی هم فشار دادم و تا خواستم جوابی دندون شکن حوالش کنم صدای زنگ در بلند شد. بابک عین فنر از جا پرید. وای رسید. تو برو درو باز کن تا من لباس عوض کنم. ناچار افتادم سمت در و زیر لب غرغر کردم. انگار عروسه و دارن میان خواستگاریش که همچین هول برش داشته. شنیدم چی گفتی؟ بی خیال از اینکه حرفمو شنیده بود شونه‌ای بالا انداختم و اون یه ذره اضطرابی که برای دیدن نازی ته دلم قل میزد و نادیده گرفتم و در ورودی خونه رو باز کردم. اگه بگم بوی عطرش قبل از باز شدن در به مشامم رسید به والله که دروغ نگفتم. در که باز شد تموم صورتم چشم شد برای دیدن نازی. هم قد خودم بود ولی این کجا و اون کجا. هیکل چوب خشک من در مقابل اندام موزون و خوشقواره اون شبیه دسته تی بود. پالتوی چرم مشکی پوشیده بود که جذب تنش بود با نیم بوتای نوک‌تیز پاشنه سسان. شاید هم 5 سانت بود که وقتی درشون آورد قدش کمی از من کوتاه‌تر شد. صورتی سفید و گرد داشت با پوستی پنبه‌ای و صاف. چشمای سیاه و ابروهای نازک که معلوم بود به زور اکسیدان و دکلور رنگشون کرده. قشنگترین عضو صورتش لبای کوچیک و قلبه‌ایش بود و بعد از اون موهای صاف و شرابی رنگش. موهاش بلند بود و لخت درست عین یال اسب، اما رنگ خورده و شرابی. با لبخند دست دراز کرد سمتم. نازنینم، تو باید ارغوان باشی. هاج و واج به دستی که دراز شده بود سمتم نگاه می‌کردم. انتظار داشتم با اون ریخت و قیافه پشت پلکی برام نازک کنه و با تنه و کنایه وارد خونه بشه. ولی انگار از اون خبرا نبود. دست سردم و تو دستش گذاشتم. دستاش نرم و لطیف بود و ظریف. دستبندی دور مچ دست چپش بسته بود که برق نگینای ریزش چشمو میزد. بله، خوش اومدی. حتما به لکنتم خندید که تمام دندونای ریزوی دست و سفیدش پیدا شد. خیلی کوچولویی تو. قطعا منظورش از لحاظ جسته نبود. سن من بعد از کوتاهی موهام خیلی کمتر از چیزی میزد که بود. با این حرفش یهو یاد موهای نامرتبم افتادم و عرق شرم نشست رو تیره کمرم. ارغوان، نازی اومده. چرا نمیاد تو؟ از جلوی در کنار رفتم و چرخیدم سمت صدای بابک. یه تیشرت سفید پوشیده بود با یه شلوار راحتی مشکی. با لبخندی که از این گوش تا اون گوش کش اومده بود. اومد سمت نازی و گونه‌ش رو بوسید. چه عجب نازی خانوم، راه گم کردی. خدا رو شکر ارغوان اومد اینجا که تو هم بیای. نازی با ناز و اشوه‌ای که انگار خدا موقع آفریدنش رو تک تک حرکاتش پاشیده بود، پالتوشو در آورد و راه افتاد سمت نشیمن. خودت میدونی چرا دیگه نمی اومدم خونت. الانم فقط واسه خاطر ارغوان اومدم. وقتی میگفت ارغوان، هیچ تهمایه‌ای از حس کنایه و تحقیر بهم دست نمیداد. انگار نه انگار ارغوان کلفت خونه بود و نازی گل سرسبد. جوری میگو واسه خاطر ارغوان اومدم که انگار من دختر شاه پریون بودم و از جنس خودش. تموم اضطرابی که واسه دیدنش داشتم حالا تبدیل شده بود به حسی شبیه به خجالت. دلم می‌خواست لباسم بهتر بود. موهام مرتب و حتی سیبیلای پشت لبم کمتر بود. کاش به حرف بابک گوش کرده بودم و لااقل یه لباس مرتب‌تر پوشیده بودم.
با همون حس خجالت رفتم سمت آشپزخونه تا بساط پذیرایی رو آماده کنم که صداش دوباره در اومد. ارغوان، کجا رفتی؟ بیا پیش ما. چقدر لحنش نرم و شیرین بود. دست با چه گفتم اجازه بدین چای دم کنم. بیا ارغوان، نازی چای خور نیست. با حرف بابک مجبور شدم بی خیال قوری بشم و راه بیفتم سمت نشیمن. گرچه دم کردن چای بهونه بود واسه فرار کردن از رقیبی که خیلی بیشتر از اون چه تصور می‌کردم. نازی و بابک روی کاناپه 2 نفره کنار هم نشسته بودن. مبلی تک نفره انتخاب کردم و درست جایی نشستم که کمترین دید رو بهشون داشته باشم. نازی چرخید سمتم و حتی واسه نگاه کردم بهم کمی خم شد. بیا پیشم ارغوان. بعد با دست بابکو که دیگه کم مونده بود با چشماش نازی رو بخوره پس زد. پاشو برو اون طرف بشین. میخوام با رفیقم حرف بزنم. تو دلم گفتم رفیق من؟ اینو تو دلم گفتم و نگاهم به بابک افتاد که اونم پا به پای من جفت ابروهاش بالا پریده بود. بابک حسابی دماغ شده بود ولی چاره جز اجرا کردن خواسته نازی نداشت. با اینکه معذب بودم و هیچ دلم نمیخواست بی خریشش بشینم ولی منم درست این بابک ناچار بودم. کنارش نشستم. تازه چشمم افتاد به بلوز یقه دلبری و گردن بلند و باریکش که گردن بند مروارید ظریفی دورش گشته بود. دوستیم دیگه، مگه نه؟ چشم از گردن بندش گرفتم و خیره شدم به صورت بی‌نقصش. واقعا زیبا بود. چیز خاص و خیره کننده ای تو صورتش نبود ولی رفتار منش جوری بود که آدم دلش میخواست بی دلیل نگاش کنه. جواب که ندادم خیال کرد منظوری دارم و چینی به ابروهای نازکش داد. نکنه مرام خان باعث شده ندید دشمن بشیم. لحن و چهرش با نمک بود. واسه همین لبخندی زدم که گفت دختر تو چقدر کم حرفی. بی هوا یاد مامان و زندایی افتادم که همیشه میگفتن ارغوان انگار کله گنجیش خورده انقدر حرف میزنه. حالا چی شده بود که انقدر ساکت و آروم شده بودم خودم هم نمیدونستم. اما بی فکر لب زدم بعد از فوت مادرم دیگه دل و دماغ حرف زدن ندارم. با این حرفم یهو صورتش در هم شد و لبخند مهدی که دائم روی لباش بود از بین رفت. خدا رحمتش کنه. از مرام شنیدم چطوری از دستش دادی. بعد نیم نگاه پرهرسی به بابک انداخت که زیر چشمی نگامون میکرد. تا اون لحظه دلم خوش بود به این که شاید بابک از مرگ مادرم و گندی که به زندگیم زده خبر نداره. ولی اون نگاه پرهرس نازی، اون زیر چشمی نگاه کردن بابک، اون دستپاچگی، همه حرف از خبردار بودن بابک میزد. بوق کرده سر به زیر انداختم. چند لحظه بعد نازی دستمو توی دستش گرفت و فشار داد. واقعا متاسفم ارغوان. من از طرف خودم و بابک ازت معذرت میخوام. راستش من اصلا از ماجرای اون نقشه و اون مهمونی خبر نداشتم. بابک سر خود اون کارو کرد. اگه میدونستم عمرن اجازه نمیدادم. از لحن صادقانش حس میکردم که راست میگه. درست همون لحظه که انتظار داشتم بابکم اندک تلاشی برای معذرت خواهی ازم بکنه دیدم یهو از جا بلند شد و گفت من برم بساط شامو حاضر کنم. دستم هنوز توی دستش بود و چشمم مملو از اشک که دست دور شونم انداخت. حیف از تو واقعا. گیش نگاش کردم و گفتم حیف از چیه من؟ خنده یه تلخی کرد و گفت حیف از تو که تو کل این دنیا صاف اومدی شدی رقیب عشقی من. کاش اینجوری نمیشد. وقتی این حرفو میزد برقش چشماشو پوشونده بود. غصه یه چی رو میخورد وقتی من با پای خودم از زندگی مرام اومده بودم بیرون نمیدونم. اما من با تمام سادگی لبخند زدم. اما من دیگه عاشق مرام نیستم. لبخند کجی نشون روی لباش و گفت از موهات معلومه. خیال کردم داره مسخرم میکنه و خجالت زده دستی به موهام کشیدم که دستمو گرفت. از لجش اینجوری کوتاشون کردی؟ چقدر خوب میفهمید. اصلا چطور و از کجا؟ لب پایینمو به دندون گرفتم تا بغضم نشکنه و سر تکون دادم. مرام عاشق موهات بود. موهای بلند و سیاه و فرت. و تو حالا درست قلبشو نشونه گرفتی ارغوان. یاد گیسه بریده کف خونه افتادم و بغضم شکست. کمی تلاش کردم که اشکامو مهار کنم. اما وقتی دیدم نمیتونم بی خیال شدم و خودمو انداختم تو بغل رقیبی که بیشتر شبیه به رفیق بود تا رقیب. دست پشت کمرم میکشید و دلداری میداد. حق داری. به خدا حق داری. تا اون روز دلداری رقیبانه ندیده بودم. نازی دلداری میداد و اون میون گاهی مینالید که نباید این کارو میکردم. خوب که اش ریختم و دلم خالی شد سر از روی شونش برداشتم و با خنده‌ای که بوی گریه میداد پرسیدم تو که میدونی موی سیاه دوست داره چرا موهاتو شرابی کردی؟ خندید و گفت چون خودم دوست دارم. قرار نیست به خاطر دل مرام از خودم یه ارغوان مو سیاه بسازم. مرام اگه قرار عاشق من بشه باید همین جوری که هستم بشه.
با چنان اعتماد به نفسی حرف می‌زد که من که دختر بودم و همجنسشم داشتم دلمو می‌باختم. در عجب بودم از مرام که چطور تا این لحظه دل نباخته بود بهش. انگار از تو نگاهم خون تو سرم میگذره که چرخید و دستشو از دورشونم پس کشید. اگه تو نبودی قطعا من و مرام الان آلمان بودیم. با تعجب گفتم آلمان؟ چرا آلمان؟ چون من داشتم کارامو میکردم که برم و مرامم بعدش نمیومد بیاد که یهو نمیدونم چی شد آقا هوای وطن برش داشت. بعد یهو با خنده و زیرکی نگام کرد و گفت البته میدونم که چی شد و چرا. حتی فکر رفتنشم دلمو میلرزوند و به وحشتم مینداخت. درست ازش بریده بودم، بهش پشت کرده بودم. ولی همین که با من توی شهر زندگی میکرد و زیر آسمونی که من بودم نفس میکشید بهم آرامش میداد. و حالا فکر رفتنش با نازی تنمو میلرزوند. نازی داشت با ظرف آجیل روی میز بازی میکرد و حواسش به صورت گرفته و مغموم من نبود. البته حالا که اینجوری پشت کردی بهش شاید تصمیمش عوض بشه. بغضم گرفت. بغضی که تا آخر شب دیگه دست از سرم بر نداشت و نذاشت بفهمم چی داره میشه و چه اتفاقایی تو رو برام میگذره. من عاشق بودم. عشق بریدنی نیست که با یه تیکه گیس سیاه کنده بشه و بمونه کف یه خونه. من ترس داشتم از رفتن معشوقم. ترسی که عذابم میداد. اون شب نازی و بابک با هم سالاد میگو درست کردن و من تمام مدت به کابینه تکیه داده بودم و نگاهشون میکردم. نازی حرف میزد. بابک حرف میزد. اما من فقط حرکت لباشون رو میدیدم و اصلا نمیشنیدم چی میگن. چون تموم فکر و ذکرم پیش مرام بود. از فردای زندگیم بدون اون میترسیدم. اصلا انگار با دیدن نازی تازه فهمیده بودم چه اشتباهی کردم. اما دیگه نه راه پس داشتم و نه توان پیش رفتن. آخر شب که نازی عزم رفتن کرد، بابک این بچه‌ها لب ورچید. کاش میشد بیشتر بمونی. تو دلم گفتم خدا شما رو واسه هم آفریده. کاش میشد شما پیش هم بمونید و منم برم به جایی که بهش تعلق دارم. برم به اون خونه‌ای که جای بوی میگو و ترانه خارجی ازش بوی ماکارونی بیاد و زمزمه یه ترانه از دهن مردی که حس می‌کردم صداش از تموم خواننده‌های دنیا بهتره. دلم می‌خواست برگردم پیش مرام و بگم غلط کردم اگه در واسه بابک باز کردم و حتی چند کلمه‌ای باهاش دهن به دهن شدم. ولی دیگه دیر بود. من از اون خونه و اون مرد بریده بودم و دیگه چاره‌ای جز ادامه دادن این خفت نداشتم. به خودم که اومدم نازی حاضر و آماده جلوی در وایساده بود. دوست دارم من بعد بیشتر ببینمت. کاش زبونم میچرخید و میگفتم من در عوض اصلاً میلی به دیدن دوبارت ندارم. با من دست داد و رفت سمت بابک و روی پنجه پا بلند شد و گونه‌شو بوسید. واسه همه کارایی که برام کردی ممنونم. ولی لطفاً از این به بعدشو بسپر به خودم. نفهمیدم منظورش چیه. ولی هرچی که بود اخم عمیقی نشون ما بین ابروهای بابک. بعد از رفتن نازی بابک خودش رو انداخت روی مبلی که چند لحظه پیش نشسته بود و پاهاشو دراز کرد روی میز. لطفاً اون شیشه نوشیدنی کنار یخچالو با یکی از اون جامای بالای سینکو واسم بیار. چند لحظه میخ نگاش کردم. پکر بود و هنوز زخم داشت. شیشه‌ای که گفته بود و برداشتم و با احتیاط یکی از همون جاما رو هم آوردم پایین. میخوای بخوری؟ شیشه رو از دستم کشید و گفت پس نه، میخوام نگاش کنم. تو برو بخواب. گفتم پس این جا رو کی جمع کنه؟ کلافه نگام کرد و گفت اینا رو بذار واسه فردا. الان میخوام تنها باشم. از جلو چشمم دور شو. حال اون شب بابک واسم غریبه و آشنا نبود. وقتی سرش رو روی مبل گذاشت و چشماش رو روی هم فشار داد تا غم ته‌نشین شده توی نگاهش رو نبینم، مطمئن شدم دلش با دخترموی عاشق پیششه. اگه بگم دلم واسش سوخت دروغ گفتم. دلسوزی برای چنین آدمی که اینطور گندی به زندگیم زده بود واقعا احمقانه به نظر می رسید و من هنوز اونقدر احمق نشده بودم. بابک جام یادگاری نازی رو پر از نوشیدنی کرد. پاتون کردم سمت اتاق ته راه رو و در رو بستم و چند باری کلیدو توی قفل چرخوندم تا جایی که دیگه نچرخید. تنها موندم با مرد غریب زیر یه سقف. واقعا ترسناک بود و اون جام و شیشه سرخ کنار دستش 2 برابر ترسش رو بیشتر میکرد. به جرئت میتونم بگم یکی از تلخترین و وحشتناکترین شبای زندگیم همون شب بود که تا خود صبح پشت در نشستم و چشم رو هم نذاشتم و از شدت ترس و اضطراب به خودم لرزیدم از اینکه مبادا بابک بلایی سرم بیاره. صبح شده بود که صدای بابک رو از پشت در اتاق شنیدم. ارغوان، خوابی؟ پاشو باید بریم شرکت. پاشو. دستی به گردن خود شدم کشیدم و پا شدم و قفل در رو باز کردم. بابک با چشمای سرخ پشت در ایستاده بود و زل زده بود بهم. دیشب ترسوندمت. سر تکون دادم و گفتم نه،
خیلی خوب. برو یه چیزی بخور، زود بیا پایین، منتظرتم. من صبحونه نمیخورم. هولکی لباس پوشیدم. پالتو نوعی که خودم خریده بودم با شال مشکی و شلوار مشکی. با صدای بسته شدن در خونه، هولکی کیفمو برداشتم و رفتم توالت و سرسری آبی به صورتم زدم و نیم نگاهی تو آینه به خودم انداختم. چشمام گود رفته و پوستم رنگ پریده و خسته بود. موهایی که تا دیروز سفت و محکم پشت سرم می‌بافتم، حالا تو هوا لول شده بود و زیر شال پف کرده بود. و طوره باریک ازش روی پیشونیم افتاده بود که اگه کسی از حال روزم بی‌خبر بود و می‌دیدش، خیال می‌کرد به عمد انداختمش بیرون. هرسی هوله شدم زیر شال و دویدم سمت در و از خونه بیرون زدم. بابک تو پارکینگ تو ماشین نشسته بود و با انگشت شست و سبابه پیشونیش رو ماساژ میداد. با دست به شیشه ماشین کوبیدم. نمیخوای در خونه رو قفل کنی؟ بی‌حوصله نگام کرد. بیا بالا. لازم نیست، اینجا امنه. شونه بالا انداختم و ماشین رو دور زدم و سمت شاگرد نشستم. راه که افتادیم زیر چشمی نگاش کردم. عقل داشت و از اونجا که هیچ ترانه‌ای پخش نمیشد، میفهمیدم حسابی بی‌حوصله است. واسه همین پرسیدم امروز چه کاری باید انجام بدیم؟ تمیزکاری و چیدمان رو امروز تموم می‌کنیم، از فردا دیگه شروع به کار می‌کنیم. رفیقم فریدم میاد. سکوت کردم و تو صندلی گرم و نرم ماشین فرو رفتم و به خیابونای خلوت و سرد تهران خیره شدم و به مرام فکر کردم. یعنی الان تو چه حالی بود؟ از نبودم قصه می‌خورد یا نفس راحت می‌کشید؟ حتی با فکر کردم بهش هم بغضم می‌گرفت. ماشین که از حرکت ایستاد، قبل از بابک پیاده شدم و وارد ساختمون دفتر شدم. هیچ حوصله قیافه دماغ و بغ کردش رو نداشتم. پشت در بسته دفتر که رسیدم، ناچار منتظر موندم تا بیاد و در رو باز کنه. بی حوصله و بی اعصاب‌تر از قبل رسید اونجا. کلید رو با حرص از دستش گرفتم و در رو باز کردم. آره، دست تو باشه بهتره. شاید یه روزایی من دیر بیام. نگاش نکردم و رفتم تو دفتر. کیفم رو روی صندلی گذاشتم و بدون اینکه بابک چیزی بگه، شروع کردم به تمیز کردن کف دفتر با جارو. بابک هم گاهی کمک می‌کرد و گاهی عین مجسمه خیره می‌شد به جایی نامعلوم. نمیدونم چقدر مشغول بودم که از شدت تشنگی و گرسنگی بود که دست از کار کشیدم و کمر صاف کردم. میشه برم یه چیزی بخورم؟ دوباره این مترسک وسط اتاق وایساده بود و خیره شده بود به پنجره رو به خیابون که یهو یکی خورد و چرخی سمت صدام. آخ، معذرت میخوام. الان میرم یه چیزی میخرم و میام. جوری تند و با عجله رفت که مات و مبهوت به جای خالیش نگاه کردم و با خودم گفتم معذرت خواست از من بابت گرسنه موندنم. اگه واسه گرسنه موندنم معذرت خواهی میکنه، پس چرا هیچ عین خیالش نیست که به خاطر عشق کذاییش به دخترموش گند زده به زندگیم؟ عصبی خودم رو انداختم روی صندلی چرخدار و چرخ محکمی زدم. اتاق دور سرم چرخید و من کلافه و عصبی پا روی زمین کشیدم تا از حرکت بایسته. صندلی درست روبروی پنجره وایساد و من تازه اونجا متوجه شدم که برف شروع به باریدن گرفته. خوب یادمه اون برف دومین برف اون سال بود. بغض کرده زل زدم به آسمون. برف اول که باری زندگیم جور دیگه ای بود و اصلا انگار منم ارغوان دیگه ای بودم. پا برهنه و جیغ جیغ کنان دویدم تو حیاط و این بچه‌ها داد زدم مامان برف میاد، برف. صندلی از پنجره اتاقش سرک کشید. یخ میکنی ارغوان جون. مامان هول کرده شال و کلاه و دمپایی برام آورد و من حتی اون سر خوردنش روی پله ها رو هم یادمه. حتی اون دلی که ازم لرزید موقع زمین خوردنش. چی به سر زندگیم اومد یهو؟ کجا رفت اون خوشی و خوشبختی؟ چرا اون موقع ها حالیم نبود چقدر خوشبختم؟ من چرا هیچ وقت قدر خوشبختیمو ندونستم؟ چرا هر وقت از دستش دادم تازه فهمیدم که چقدر خوشبخت بودم؟ من حتی تو خونه مرامم خوشتر از حال الانم بودم. صورتم که از اشک خیس شد تازه فهمیدم بغضم سروا کرده. از گشنگی که گریه نمی‌کنی انشالله. از صدایی که درست از بیخ گوشم میومد دستم رو روی سینم گذاشتم و هینی گفتم نه ترس بابا، منم. تو چرا یهو تغییر موضع میدی؟ گریه چرا؟ حق داشتم از دستش عصبانی باشم. هرسی اشکامو پس زدم و گفتم یاد مامانم افتادم. این بار منتظر نشدم حرفی بزنه یا حتی دلداری بده. و دست بردم سمت نایلون خریدشو، پاکت شیرکاکائو و کیک رو در آوردم. خوش سلیقه بود، هم توی غذا، هم توی لباس، هم توی انتخاب یار. من واقعا متاسفم ارغوان. قوطی شیرکاکائو تو دستمون. نگاش نکردم چون حس کردم صداش معذبه. وقتی دید نه حرفی میزنم نه حتی حرکتی میکنم، اومد سمتم و درست روی میزی که من روی صندلیش نشسته بودم یه لم نشست. نمیخوام منو ببخشی چون میدونم نمیتونی، ولی بدون واقعا پشیمونم.
این بار نتونستم نگاش نکنم. باید میدیدم ته نگاهش پشیمونی هست یا نه. واسه همین زور زدم بهش. نگاهش ظاهراً پشیمون بود. از روی صندلی بلند شدم و گفتم پشیمونیت واسه من مامان میشه؟ تو سر تکون داد. نه، ولی سعی میکنم زندگی تو درست کنم. خندیدم. یه خنده عصبی و تند و بلند. و درست همون لحظه سایه بلند مردی قد کشید وسط اتاق. ارغوان به خدا. دیگه نمیشنیدم چی میگه. نگاهم مات صورت مردی بود که درست پشت سر بابک ایستاده بود و من دیگه نمیفهمیدم بابک داره چی میگه. مردی که حاضر بودم جونمو بدم ولی توی اون حال نبینمش. چشماش پف کرده و سرخ بود. موهاش آشفته و لباس ساده و همیشه مرتبش نامرتب و خاکی. چشم ازم بر نمی داشت. یادمه گاهی که مامان میگفت دلم میخواد از خجالت زمین دهم وا کنه و منو ببلعه. درک نمی کردم چرا این حرفو میزنه. اما اون روز با تموم وجودم درکش کردم. کل وجود آدمو شرم و خجالت که بگیره اون وقته که دلش میخواد آب بشه و بره تو زمین و دیگه هیچ وقت بر نگرده. درست این من اون لحظه که داشتم زیر نگاه رنجور مرام جون میدادم. آخر کار خودتو کردی. آره؟ قلبم تون میزد. گلوم اونقدر از بغض پر بود که داشتم خفه میشدم. دلم میخواست برم و اون دستایی کشیده و مردونش رو بگیرم و بغلش کنم. اصلا اون لحظه که با بغض به بابک نگاه کرد حاضر بودم حتی واسه اون دونه های برف روی شونشم جون بدم. منو فروختی به این. البته حقم داری. من کجا؟ پسر حاجی کجا؟ آخ لعنت به من. لعنت به من و این مغز معیوبم که اینجوری به زندگی و عشقم گند زده بودم. بابک از روی میز پرید پایین. بس کن مرام. بذار ما زندگیمونو بکنیم. من و ارغوان دلمون با همه. بذار ارغوان کنار من قد بکشه. کاش اون لحظه میزدم تو دهن بابک و راستشو به مرام میگفتم. مرامی که ته مرام و مردونگی بود. کاش نمیذاشتم پسر حاجی همه چیزو جوری جلوه بده که خودش دلش میخواد. کاش اون لحظه که بابک برای اولین بار دستمو گرفت و چشمای مرام دو میزد یه حرفی میزدم. ارغوان واسطه تن تو نیست مرام. برو به زندگیت برس. برو دیگه هیچ وقت این ورا پیدات نشه. نگاه مرام به دست من بود که هنوز توی دست بابک بود. کاش لااقل دستم رو پس میکشیدم. چرا اون لحظه‌ای که باید یه حرکتی میزدم شده بودم عین یه مجسمه و یه چوب خشک. مرام فقط نگام میکرد. شاید منتظر بود حرفی بزنم و کاسه کوزه پسر حاجی رو به هم بریزم. چند لحظه خیره نگام کرد. خیال کردم همین الاناست که حمله کنه به بابک و یه مشت بخوابونه تو صورتش. ولی برخلاف تصوراتم یه قدم آروم به عقب برداشت و بی حرف پشت کرد بهم و همون جور که پشتش بهم بود دست راستش رو آورد بالا. ارغوان، من فقط یه فرصت دیگه بهت میدم. اونم به خاطر دلم. با هم میای. دست کشیدش میلرزید و چشم من از هجوم اشک تار میدید. دلم با رفتن بود. رفتن با کسی که تمام قلبم خواستنش رو فریاد میزد. اما عقلم میگفت مرام و غیرتش دیگه هیچ وقت منو قبول نمیکنه. بابک شاید فهمیده بود که دلم برای برگشتن لرزیده که دستمو محکم‌تر گرفت. مرام که دستشو تو هوا تکون داد، عزممو جذب کردم و گفتم دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.